شاید 15 یا 20 سال پیش یه آتش خاصی واسه پیدا کردن ابزارها یا تکنولوژی‌های جدید وجود داشت و گاهی فاصله زمانی بین اومدن دو تا ابزار خوب جدید خیلی زیاد بود. ولی الان دیگه اونجوری نیست. صبح پا میشی ایمیل تو چک میکنی تو یکی از این خبرنامه‌های تکنولوژی. آره، من همچنان خبرنامه‌ها رو دنبال میکنم، ولی حالا اون باشه واسه ویدیو دیگه. میگفتم توی یکی از این خبرنامه‌های تکنولوژی میبینی نوشته 20 تا ابزار جدید جاوا اسکریپت که این ماه اومده. و سر جدت ول کن، فقط این ماه؟ جدی چجوری باید همه اینا رو دنبال کنیم؟ واقعا به این همه لایبراری کوچیک و npm پکیج ها و حالا مثلا فریم ورک ها احتیاج داریم؟ میدونم این ابزارها زندگیمون رو راحت تر میکنن و فقط برای اینکه یه چیز جدید امتحان کنیم یا واسه یکی بازار حالا ساختن آموزش و کرش کورس و پست بلاگ نیستش. مشکل منم اصلا ابزار جدید نیست. مشکل من یه جورایی استرس ندونستن و استفاده نکردن از این کشفیات روزانه است. سلام، من پیمان هستم و امروز میخوایم در مورد حجم زیاد ابزارهایی صحبت کنیم که ما رو تو ترس از دست دادن یاد گرفتنشو میندازن. اینکه چطوری با این مشکل مواجه بشیم و حتی ازش بگذریم. اگه ویدیوهای این شکلی به درتون میخوره میتونید سابسکرایب کنید که کلی از این چیزا تو راهه. اگه میخواین زودتر ببینین هم که زنگوله رو برای همین ساختن. فکر کنم هممون با این حس آشنا هستیم. تو مثلا لینکدین دنبال یه کار میگردیم، یه پوزیشن خوبم پیدا میکنیم، لوکیشن، حقوق، اسکیل، همه چی عالیه. بعد میرسی به بخش ما از شما چی میخوایم و یه لیست بلند بالا میبینی از تکنولوژی استکشون. حالا ممکنه تو با Vue.js کار کرده باشی ولی اونا ریاکت میخوان. ممکنه TDD رو با جست کار کرده باشی ولی اونا رفتن سمت حالا موکا و چای. واقعا ترکیب اسم از این بامزه تر داریم؟ حس بدیه نه؟ چندین سال تجربه و الان دوباره جونیور حساب میشی؟ واقعا نه. بیشتر چیزایی که بلدی بازم به کارت میاد، ولی نکته مهم اینه که چطوری واقعا راهش چیه. اینکه مبانی درست رو یاد بگیری. حالا مبانی یا فاندامنتال اصلا چی هستش؟ این روزا دورمون پر شده از دوره آموزشی و کرش کورس و پلیلیست های مختلف که بهمون قول میدن یه چیزی مثل حالا ریاکت یا بدتر از اون حالا مثلا گتسبی رو خیلی سریع یاد بگیری، یه چیزی مثل 2-3 ساعت. خودت هم میدونی اگه تازه شروع کردی نباید ممکن باشه. پس چرا اینقدر محتوا طرفدار دارن؟ خب تابلوه، به همون دلیل که محتوای کاهش وزن و لاغر شدن طرفدار دارن. کارم نمیکنن یا واقعیتشون جوریه که اونجوری که ما فکر میکنیم کار نمیکنن. اینجور دوره‌ها وقتی میخوای یه ایده‌ای در مورد یه چیز جدید پیدا کنی خوبه، خیلی هم خوبه. مثلا بک اند دیولپری میخوای دستت بیاد تو فرانت چه خبره؟ خب حالا صرف 40-50 ساعت اصلا ممکن منطقی هم نباشه. اگه میخوای مثلا برای خودتون یه وبسایت شخصی بزنید، خب منطقاً یک کرش کورس 3 ساعته کارتون رو راه میندازه تا خیلی سریع همه چی رو جمع جور کنی. ولی اگه میخوای اون واقعا تکنولوژی رو یاد بگیری، این میتونه مسیر اشتباهی باشه. نگاه کنی 4 ساعت حتی برای سرسری خوندن داکیومنت هم کافی نیسته، چه برسه حالا به یاد گرفتنش. مشکلم فقط پلیلیست های یوتیوب یا آموزش های خیلی طولانی محدود نمیشه. حتی کورس های سایت های مثل یودمی هم میتونن دقیقاً همین مشکل رو داشته باشن. یه دوره 50 ساعتی ریاکت ممکنه رو اعصاب ترین جملات ممکنه داشته باشه، مثل نگران این بخشش نباشی یا همینقدر بدونی مثلا ریاکت بقیه‌اش رو هندل میکنه. این دیگه اسمش یادگیری نیستش، که اینه که والا همزمان با اون هرچی اون میگه تو هم تایپ میکنی، همون خروجی رو هم میگیری، خیلی هم خوشحال میشی. حالا منم نیومدم ناامیدتون کنم، در مورد مشکل حرف زدیم، حالا وقتشه ببینیم راه حل چیه. چیکار میتونیم بکنیم؟ اول اینکه کانسپت ها رو درک کنیم. فریم ورک و حالا کتابخونه‌های امروزی بیشتر از اون چیزی که فکرشو بکنید ایده های مشترک با هم دارن. شما الان هر مقایسه بین فریم ورک ها رو بخونی تا حالا بهترینش رو برای خودت انتخاب کنی، یه لیستی از شباهت ها میبینی، آخرش هم نتیجهشون اینه که هر کدوم خودت میخوای انتخاب کن. خب خسته نباشی. مثلا اگه دقت کنی ببینی ویو و ریاکت جفتشون کانسپت کامپوننت ها رو دارن. یه بلاک کدی که ممکنه یه سری دیتا بگیرن، یه سری دیتا پس بدن، ممکنه استایل داشته باشن و مهمتر از اون بارها و بارها استفاده بشن. وقتی کامپوننت ها رو توی یک کدومشون یاد بگیری، یعنی واقعا درک کنی، اون موقع است که مشکلی باهاش توی فریم ورک دیگه هم نداری. همینجوری میتونی به کلی بخش دیگه هم بس بدی، حالا استیت منیجمنت باشه یا راوتینگ.
دقیقاً همینه. پس خیلی مهمه که کانسپت‌های مشترک این ابزارها رو درک کنیم تا دانشمون قابلیت ترجمه به باقیشون رو هم داشته باشه. مسئله دوم، عمیق بشیم. من واقعا مشکلی با استفاده از کرش کورس ها ندارم، چون خیلی اوقات فقط میخوای بدونی توی ابزار چه خبره، چی کار میکنه اصلا. خودم هم همیشه از این روش واسه امتحان کردن چیزهای جدید استفاده میکنم. فقط یادتون باشه بر اساس نیازتون باید عمیق‌تر وارد ماجرا بشین. همیشه میتونید روی داکیومنت های رسمی اون ابزار حساب کنید. خیلی هاشون حتی بخشایی دارن که توضیح دقیق تری در مورد ایده ها دارن و اینکه اصلا دلیل انتخاب بعضی تصمیم‌ها چی بوده. برای شما هم خوبه که این دلایل درک کنید. مقالات خوبی هم توی این قضیه پیدا میشه. مثلا یه مطلبی در مورد این که چطور ریاکت کار میکنه سالها پیش منتشر شده از رودریگو پامبو، امیدوارم اسمش هم اشتباه نگم، به اسم Build Your Own React یا ریاکت خودتون رو بسازید، که یه جورایی به صورت ویژوال بهتون توضیح میده چطوری از صفر میشه یه ابزار مثل ریاکت رو درست کرد. هدفم این نیست واقعا بریم ریاکت خودتون رو بسازین، اینه که درک کنید تا دل قضیه ریاکت چجوری کار میکنه. با اینکه مطلب حالا نسخه 16 ریاکت هم دنبال میکنه، ولی به نظرم همچنان ارزش خوندن رو داره. لینکش هم میذارم تو دیسکریپشن بتونید ببینید. شما هم از اینجور مطالب رو دنبال کنین، مطمئناً تو اون موضوع استاد تمام میشین. یه موضوع دیگه هم که میخوام در موردش صحبت کنم اینه که زبانها مهمتر از ابزارها هستن. بعضیا ممکنه اشتباه مرتکب بشن، ممکنه یک کرش کورس واسه زبانی مثل جاوا اسکریپت ببینن و بعد برن سر یه کرش کورس دیگه واسه ریاکت و بگن خسته نباشید بس دیگه همه چی رو یاد گرفتیم. واقعا مشکل ساعت و طول دوره نیست، مشکل راهیه که انتخاب کردید. واقعا التماستون میکنم اصلا کرش کورس ریاکت ببینید، نوش جونتون، خواهشن جاوا اسکریپت درست درمون یاد بگیرید. نمیشه برنامه نویس باشین و حالا این همه جوک در مورد جاوا اسکریپت رو نشنیده باشید که مثلا یه جوری درب و داغونه، یه چیزی فقط سرهم کردن. حالا نمیدونم از من قبول میکنه یا نه، ولی واقعا اینجوری نیست. جاوا اسکریپت مشکلات خودشو داره مثل هر زبون دیگه‌ای، ولی اینو از سرتون بیرون کنید که هر مشکلی شما دارین به خاطر اینه که جاوا اسکریپت بد کار میکنه یا از اساس مشکل داره. اگه هوستینگ یا کورژن یا ایون لوپ، حالا بعضی موضوعات پیشرفته‌تر یا حتی ساده تر دیگه رو یاد نگیرین، بعدا با یه چیزی مثل ریاکت مشکل پیدا میکنید. هر چقدر از اهمیت این قضیه بگم واقعا کمه. شما وقتی متخصص یه فریم ورک میشین که اول متخصص اون زبان باشین. ممکنه شما تازه کار یا حتی یه برنامه‌نویس با کلی سال تجربه باشین، ولی هیچ وقت واسه عمیق تر شدن و بیشتر یاد گرفتن دیر نیست. کاری که من میکنم اینه که یه لیستی از کانسپت های اون زبان آماده میکنم، بعد در مورد هر کدوم دنبال یه مطلب خوب، حالا ویدیو یا بلاگ پست میگردم، اون چیزی که شما ازش بهتر یاد میگیرین که همون موضوع رو از یه پرسپکتیو دیگه بهم توضیح داده باشه. از من به شما نصیحت، یه بار روی موضوع وقت بذارین و یه عمر خودتون رو تو یادگیری هر ابزار جدیدی راحت کنین. انشاء امروز هم تموم شد، خدا رو شکر. شما هم اگه راهی واسه یادگیری بلدید حتما کامنت کنید، قطعا میخونم و جواب میدم. این ویدیو هم ممکنه به نظرتون به درد بخور باشه اگه چیز دیگه تو این یوتیوب برای دیدن پیدا نکردین. فعلا